امروز سفری می‌کنیم به دل تاریخ، به غاری که حدود 300 گنجینه‌ای بزرگ رو در دل خودش جای داده بود. گنجینه‌ای که اگر توسط باستانشناسان کشف می‌شد، پرده از اسرار و ناگفته‌های زیادی برمی‌داشت. آیا به راستی داستان گنجینه غار کلماکره واقعیت داره؟ بالاخره بعد از مدت‌ها برنامه جور شد تا بریم غار کلماکره زیبا. ساعت 6:30 صبح دیشب از سمت شوش و چغازنبیل ما رسیدیم دیگه پل دختر. امروز قراره با چند تا دوستان کوهنورد از پل دختر بریم سمت غار کلماکره زیبا، غاری که یکی از بزرگترین گنج‌های تاریخ درش پیدا شده. سارا یخ نزنی؟ اصلا سرد نیست. اینو همینطوری گوشتم. اومدیم نون تازه هم دیدیم، نونوایی بازه، نون هم گرفت. بچه ها اینجا منتظر بودن. آقا فرزاد درسته؟ ارادت داریم. غار کلماکره در 15 کیلومتری شمال غربی شهر پل دختر لرستان در دامنه‌های جنوبی مله‌کوه قرار دارد. برای رسیدن به این غار باید از پل دختر به روستای کاوهکالی و در باغ بریم و بعد از اون پیمایش رو شروع کنیم. از مینیبوس پیاده شدیم، پیمایش رو شروع میکنیم به سمت غار زیبایی کلماکره. آقا رضا زحمت کشیدن، برنامه رو جور کردن که دیگه بریم، چون تنهایی نمیشه رفت، حتما باید گروهی بریم اینجا. بریم سراغ تاریخچه این غار، ببینیم چه کسی این غار رو کشف کرد، چه کسی برای اولین بار به درون غار رفت و اولین بار گنجینه‌های اون رو از نزدیک دید. این غار اولین بار توسط عزیز بازوند معروف به عزیز گاوکش به همراهی پسر عمه خودش کشف میشه. طبق گفته عزیز، او از بچگی این غار رو میشناخته، ولی موقعیت مناسب و شخص مورد اعتمادی برای ورود به این غار پیدا نکرده بوده. این دو اولین بار در شهریور 1368 خورشیدی به غار ورود می کنند. در این کاوش فقط یک قطعه پلاک نقره‌ای در این غار پیدا می کنند و برای فروش به کوهدشت می برند. خریدار عزیز و عبدالرضا رو تشویق می کنه تا دوباره به درون غار برن و کاوش رو ادامه بدن. در مرحله دوم 3 نفر دیگه هم با خود به غار می برند و به مدت 3 شبانه روز در داخل غار کاوش می کنند. در اینجا بود که تعدادی از اشیاء نقره‌ای و طلایی در غار کشف می کنند. مدتی بعد از این حفاری عزیز و همدستانش دستگیر میشن. اینجا بود که برای اولین بار غار کلماکره به عنوان جایگاه این اشیاء نفیس معرفی و موضوع به مقامات مسئول گزارش داده شد. در همون سال 68 حسین غضنفری رئیس میراث فرهنگی لرستان درخواست بررسی و کارشناسی از میراث تهران برای پژوهش در این غار رو میده که متاسفانه اون زمان به دلیل اینکه این اشیا و آثار باستانی رو طاغوتی میدونستن توجهی نکردن و همین باعث شد که مردم تا سال 1371 برای پیدا کردن اشیاء باستانی این غار رو تخریب کنند. سال 1369 بود که به واسطه دزدیده شدن سنگی از تخت جمشید با جعل امضای یکی از رؤسای بالارده به فردی به نام رضا عتیقچی در تهران میرسند.
فردی که در خانه خود یک آزمایشگاه بزرگ جعل اشیاء تاریخی به کمک تعدادی از دانش آموختگان رشته‌های مختلف راه اندازی کرده بود. همچنین اشیاء بسیار زیاد باستانی در این خانه کشف میشه که تعدادی از اون مربوط به غار کلماکره بوده. امروزه به غیر از تعداد کمی از این اشیاء که در موزه ایران باستان و فلک الافلاک هست، بقیه در موزه های کشورهای خارجی مثل ژاپن، آمریکا، انگلستان، فرانسه و بعضی از گالری های شخصی موجود هست. تقریبا 2/3 مسیر رو اومدیم، نشستیم خورده استراحت کنیم با دوستان و بریم ادامه مسیر رو بدیم. واقعا لذت بخشه، خیلی سخت نیست، پیمایش تقریبا سبکیه دیگه. در چه حالی؟ خوبم، فقط یکم ضعف کردم، احساس کردم باید چه شیرین بخورم. حسن قره‌خانی، کارشناس اموال میراث فرهنگی تهران، در مرداد 1371 روزنامه کیهان نوشته: در آن زمان از یکی از اهالی و کاوشگران سوال کرده بودند که چرا چنین خلاف آشکاری رو انجام دادید، که پاسخ میده: ما چه میدانستیم؟ اگر این غار صاحب داشت چرا هیچ کس از طرف دولت اقدامی نمی کرد؟ ما دیدیم که اینجا بی صاحب است. هر روز دسته دسته از مردم برای پیدا کردن جنس به غار می روند. چرا ما نرویم؟ به گفته فرد محلی تا آن زمان 3000 نفر به درون این غار برای پیدا کردن گنجینه رفته بودند. این سازم زمانی که اینجا کشف شده دیگه میراث فرهنگی اومده اینجا ساخته که کسی نیاد. چه صبحانه ای، چه صبحانه ای. آقا فرزاد، آقا تورج هم پایین در حال نصب کارگاه هستن که دیگه برای فرود آماده بشیم. زره زره زنگله ها می آید دودی، چند هزار سال پیش نه ها می آره و بیره ها می آره و دبانه کلمو کره ها می آید دوانه، دبونه کلمو کره ها می آید دوانه، نقش اسب پادشام ها به سینه سوانی، نقش اسب پادشام ها به سینه سوانی. کلماکره هم برای دوستانی که معنیش رو نمیدونن یعنی جایگاه بز و انجیر کوهی. رسیدی به پله بمون.
الان منو ببین دوباره داری چی می‌زنی؟ یه بار بالا تو نگاه. خوش بالت میستون دلت بسنگ علی آقا ببین همزمان که میری باید مسیر تنابتم با دست نزدیکتر بشه. فرضا تو فیت کن. من دارمش داشت خب پس من فلان نزدیک باش. تو تنابتم فلان نزدیک. خب رسیدیم ورودی. بچه ها منتظریم کامل بیان پایین که بریم داخل ببینیم چه خبره. قسمتی هم از اینجا آب میشه که آبشون تأمین میکردن از همینجا. یه ورودی اینجا داره، حالا میره یه تالار دیگه. توی کمی خبر دیگه داشتوی جلو داره دیگه یک بیرته بسر یک جواب یه با دیدش میاد باد گرم احیانا کپ کردینه کم مکره ده وجود نشت و یه زارن ما در زمان بسمش ها یعنی بسم میدادیم و هم قدیم نه قدیم بستی میشه کی الان پیاکر من میگه بمون میرسونی آره؟ میدونم. ماشاءالله سلام خندیلا فکر کنم دیگه بعد اینه در محمد میگم چه بادی میشه بده سرد بگیره یا اینو بگیر بیا آفرین همه آبه برو بیا تمام یا آقای دستمال فقط میبردیم به دستمون دیگه علامت هم اینجا میزنیم برای برگشت. دارم همین گذاشتن الان. صلاح بس هذا بده بیا غار کلماکره حدود 700 متر طول داره و از 4 تالار تشکیل شده. با توجه به گفته‌های عزیز تمام اشیا در تاقچه‌های اطراف استالاگمیت‌ها و دیواره غار پیدا شده. ما اومدیم تا نصف غار اومدیم، به نظر خودم نصفش آمد. چراغ‌خونه رو که انداختم دیدم یه چیزی اون بالا تو 12 متری، بعدن که مترش کردم نالون بستم به سنگ قرش دادم ولش کردم، یه دفعه رفت تو سولا. ای بار اول دیگه 50-100 بار انداختیمش دیگه نرفت که نرفت. گفت ننداز برو اون چیزایی که میخواد بیاری درشو بیاری بیار، اینو ولش کن. بله ما اومدیم گفت فشار بدی تا بیاد پایین. گفتم خب یه دونه فشار میاد پایین، بقیه‌شو چی؟ میدونی چقدر؟ دوربین آلمانی هم داشتم قشنگ گرفتم دیدم همش قورچ و اسبن گاو بالدارن نمیدونم چی هن. بود شبیه اینا داشتم. گفتم خب من مثلا فشار بدم یه دونه بیادی میشکنه. گفت مگر کیلویی نیست؟ گفتم خاک تو سرت، این کیلویه؟ اینا هر یه اصلا قیمت ندارن اینا. اینه کشیدمش همونطوری که گفتم فرشته همراه. موقعی که سکر زدم این مثل اون بود، درست کردیم سکه آمدن ریختن تو سر. من فشار دادم هر کاری کردم نه نهایلو پاره میشد تا آخرش گاو بالدار تیکه تیکه شد. تازه ما رسیدیم به تالار اول.
داستان‌های زیادی از غارت گنجینه‌ای بزرگ از درون این غار در حدود 3 دهه هست که دهان به دهان میشه. داستان کلماکره بسیار شبیه به پیدا شدن گنجینه زیویه در دهه 60 میلادی هست. گنجینه‌ای در یک تابوت برنزی که کوچکتر از یک وان حمام بوده، ولی امروزه اگر کل گنجینه مربوط به زیویه در تمام موزه‌های دنیا جمع آوری بشه، بیش از 100,000 قطعه و وزنی بیش از 10 تن رو داره. اشیایی که یا جعل شدند یا در جای دیگر پیدا شده و به اسم گنج زیویه فروخته شده. کلماکره هم داستانی مشابه داره. به گفته افراد محلی بیش از 5 تن اشیاء باستانی از این غار خارج شده. گنجینه‌ای که امروز برخی از باستانشناسان در مورد اصالت بیشتر این اشیاء در تمام موزه‌ها تردید دارند. بالاخره آمدیم رفتیم دیگه گنج در آوردیم 6 گونی بودم. روز اول آره روز اول اون سولاخه یه سینی مثلا داشتن 8 تا بهش میگفتیم دیو بالدار. بعد گفتم حواست باشه نشکن. و یه ذره سهمیه من ازش ترک بخوره همینجا کتکی بد میزنم که نتونی بری خونه. خودم هم سهمیت میبرم قایم میکنم تا روزی خودم دلم بخواه بد میدم. گفت باشه سالما برا خودت. من که کیلو فروشه کیلو 17,000 تومنه. رفته بود پرسیده بود کیلو 17,000 تومن یه نفر کودش. غاری که میتونست به عنوان یک جاذبه گردشگری طبیعی و تاریخی درآمدزایی خوبی برای این منطقه داشته باشه، به دلیل حفاری‌های غیر اصولی چنان تخریبی درش اتفاق افتاده که غیر قابل بازگشت است. استلاکتیت و استلاگمیت با ریزش یا چکه کردن آب با مواد معدنی زیاد از سقف غار شکل میگیره. استلاکتیت از سقف غار و استلاگمیت از کف غار شروع به رشد میکنه و زمانی که به هم برسن یک ستون رو تشکیل میدن. زمان تشکیل این استلاکتیت و استلاگمیت ها بستگی به شرایط محیطی غار داره و شاید هزاران سال طول بکشه تا ساخته بشن. قطر بعضی از ستون ها در این غار بین 1.5 تا 3 متر است. غذای بعد از غار کوهنوردی دور در حال آماده سازی. برگردیم دیگه پایین. خیلی دیر شد فکر کنم برسیم پایین دیگه تاریک شده باشه هوا. شیب سنگین رو رد کردیم رسیدیم پایین. هوا تاریک شد ما برگشتیم. اون نورا باید بریم اونجا وایسیم که دیگه مینیبوس بیاد دنبالمون و برگردیم پل دختر. خب ما بعد از غار کلماکره جایی که باید بیایم ببینیم دژ فلک الافلاک هست، موزه‌ای که تعدادی از گنجینه هایی که از غار کلماکره کشف شده و از قاچاقچی‌ها گرفتن یه مقدارش اینجا نگهداری میشه، یه مقدارش توی موزه
ایران باستان هست توی تهران. فقط میریم موزه رو میبینیم. حالا یه روز که مجوز گرفتیم برای تصویر برداری هوایی و اینا، میایم از اینجا می تصویری درست میکنیم. دژم پای ریزیش توی دوره ساسانی بوده که توی دوره‌های مختلف ازش استفاده میشده، مرمت شده. تا همین دوره قاجار هم از دژ استفاده کرده. دکتر منصوره نظارتی زاده بر روی 12 شی نفیس و 12 قطعه خرد فلز از اشیاء منسوب به غار کلماکره آزمایش‌هایی رو انجام دادند که فقط اصالت این تعداد تایید شده. تمامی اشیاء کشف شده در این غار نقره‌ای و فقط چند ماسک طلایی در بین این مجموعه وجود داره. بر روی تعدادی از اشیاء منسوب به غار کلماکره به خط میخی ایلامی نام حکومتی محلی به نام ساماتورا نوشته شده، نامی که به گفته پژوهشگران وجود خارجی نداره، چون اگر چنین حکومتی وجود داشت بیشک بابلیان، آشوریان و ایلامی ها در سنت نوشتاری خودشون به اون اشاره می کردند. یک نمونه از اشیاء جعلی کلماکره این ریتون نقره‌ای هست که از قاچاقچی عتیقه در آمریکا ضبط شده و در سفر حسن روحانی به آمریکا در سال 1392 خورشیدی به رئیس میراث فرهنگی ایران برای حسن نیت تحویل داده شده. امیدوارم که لذت برده باشید از این ویدیو چغازنبیل هم میذارم بالای صفحه، حتما اون رو ببینید تا بدونید این گنجینه‌ای که احتمالاً انتقال داده شده به این غار از کجا اومده و به چه دلیلی بوده. یادتون نره ویدیو رو لایک کنید، کامنت بذارید، حتما کانال رو اگر دوست دارید سابسکرایب کنید که حمایت خیلی خیلی بزرگی با این کار از ما میکنید. ممنون که تا اینجا نگاه کردین، تماشا کردین. تا ویدیو دیگه، خدا. تا ویدیو بعدی، بدرود.